خب بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدایی که جان آفرید، حکیم سخنان در زبان آفرید. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم برادران اهل اسلام. الحمدلله، به خدا شکر بیادت. من امروز در خدمت الهی محله مینه هستم. خدا خواهد انشاءالله امروز آیسته آیسته خدا خواهد من قطار خدا خواهد یعنی اطراف مسجد تکس کردیم، یعنی خاکوش پستر کردیم تا جای بیکی انشاءالله سیم ریخته بودن. انشاءالله خدا خواهد نه برادر همه خدمت دارن. خیلی باید مردم مونده نشین. رحمت خیلی یک گپ زنید در من در باره کار، در باره خدا خواهد کورو نوزای به هر ای مالو خرسانده مای باتن ما کورو قریب مچتن بتون کریم خدا خواهد انشاءالله. این شغل طولو ما با قریبی نه ما یکم ایتاش نماز سر میکنه انشاءالله. خدا این شغل طولو خواهد چه قوت در خلقتیه الهی ما همه خلقتی باشه هم مگه اجرو میشه کورو بچه ها هم درست یا سلامت باشن خدا خواهد انشاءالله. شما نه خدا دولتی پیری رحمت هم وشی خدا خواهد انشاءالله. مالا کورو ادامه دارن الحمدلله. مانا سک روز بر روز رنگ دیگر گرفته رفته سودیان. بچه ها همه یک جا محل و نوبت به نوبت کار کرده سودیان. من اطراف مسجد یک قطار یعنی خاکوش پس کردیم، یعنی یک قطار تکس شد. آیسته آیسته انشاءالله یا موضوعشم خوب شده می روه الحمدلله. من سک کورو یعنی نزدیک شده سوده. خدا خواهد اگر امروز سحر یعنی بعدی سحر روز چهارشنبه نصیب باشه، اگر خدا کشو قوتیه یعنی سیمنت ریختنی بولوش حرکت میکنیم. امروز متخصصا در حرکتن هر گونه نمود یعنی تدبیر کرده سودیم. ریجاج خیل کنیم چطرز یعنی بجا بیاریم چطرز اینجا رو کنیم. همش قوتی الله سبحانه و تعالی اینجا رو میشوه. من ایسته سکون خدا خواهد خوغونوی مسجدم قریب اومده سوده. من دریزوش داره مخرم کردن اگر سوده انشاءالله. اما کشو قوتیه شما هم در دعا باشه. اما مسافره که در یعنی سفر هستن تمام مردم شیار زمین منتدار هستن انشاءالله. من به این سیوم میت از شهری روسیه بود یعنی یاردم بچه های عزیز خدا خواهد گذار یعنی گسیل کرده شد. همه بچه ها هم خدا انشاءالله کچ و قوت شد یا دولت های بیشمار شد یا دایم در خدمت خلق در خدمت انشاءالله وطن هستن. الله سبحانه و تعالی از همه یعنی آنها راضی شده باشه. آنانی که از شهرهای دوردست یا شهری های خدا خواهد بچه های تاجیکستان چی بچه های قرقیزستان چی بچه های قزاقستان این چی بچه های روسیه حتی اگه نمیکرگی هم برای مسجد یعنی حصه گذاشته سودیان. الله سبحانه و تعالی همه منها راضی باشد. خداوند در عمرش و در رزقش و در کسب و کارش الله سبحانه و تعالی الهی برکات عطا نماید. یعنی بیمارشون شفای کامل، قصدارا باشن نجات، یعنی بی فرزنداش بودن فرزندای صالح و صالح کرامش نماید انشاءالله. یعنی چی مقصد و چی آرزوها دارن خواه دینی است و خواه دنیاوی الله با فضل و کرمش بدلاها برآورده خیر بگردونیم. الله همیشه آسایشتگی تینجی یعنی خداوند برای ما شما مناسب بیند انشاءالله. آنانه که دشمنانی که برای انشاءالله محو کردن اسلام یعنی حرکت دارن الله در نقشه های خودشو خدا خواهی نیست و نوشب گرداند. همیشه خدا خواهد اسلام عزیز تا قیامت پایدار. حکم قرآن حکم خدا خواهد انشاءالله یعنی تمام دنیا الله انشاءالله خدا خواهد سرور بگرداند. همیشه شاد همیشه خورم باشین تا صحبت دیگر در فنای الله انشاءالله مهربان باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Ay, ay.
تا تکس کشیدم چه گذشته ما 6 کس شما جلو کردیم کو ای کنه گفتا اپا کی فایروز کنه Kumar. Yok Kumar. İnce beni rastgele apalıp koy. Kirakıyor bunun yanında. دومه از دهان گابزانه اکشمو من امروز نوت محله مینا بوده حشر خلقی محله مینا من یک جا محله همه اومده و حشر اشتراک کردن دادیم من بچون در رحمت همه یک دل و جون شده همه حشر گذارم دستی من رحمت سلامت شد باشه سلامت